داستان جنگ‌های تریاک رو در چین گفتیم نیمه قرن 19 چینی که دراش بسته بود، نمیخواست با دنیا رفت و آمد کنه، تجارت بکنه، بالاخره به زور مجبور شد درها رو باز کنه. به زور و بعد از شکست‌های سنگین در جنگ اول و دوم تریاک. ولی بعدش چی شد؟ بعدش هم گفتیم که چین یه سری درگیریایی داشت، نگرانیایی داشت از سمت ژاپن، از سمت روسیه، از سمت اروپا و سعی می‌کرد که با مانورهای دیپلماتیک و با تحمل فشار و این حرفا این دوران رو سپری کنه. منتها این موفق نبود تا کم کم داشتیم میرسیدیم به اواخر قرن 19 و اوائل قرن 20. این یه تیکه ای از دوره چینی که برای من محو بود، من نمیدونستم. حالا این قصه جنگ‌های تریاک و اینا رو فهمیده بودم، اینا مال نیمه قرن 19 یه خوردم تلاش‌های اصلاح طلبانه و قوی بشیم و این حرفای بعد از اونه. اینورم میدونستم که از وسطای قرن 20 چین کمونیستی به رهبری مائو داریم. ولی بین این دوتا مقطع چه خبره؟ اون نیمه اول قرن 20 دقیقاً چه اتفاقی افتاده؟ اینکه اصلا مائو از کجا آمده و چطوری شده که این همه قدرت گرفته، اینا رو نمیدونستم. تو این ویدیو میخوام درباره اینا صحبت کنم. وقتی که درهای چین باز شد و رفت آمد شروع شد، چینی‌ها دیدن که خب چه پیشرفتایی کردن غربی‌ها، چه ایده‌هایی اومده، دنیا صنعتی شده، رفتن کتابا رو آوردن ترجمه کردن، روشنفکرای چینی آشنا شدن با تغییرات دنیا و کم کم این ایده‌ها جوونه زد که این نظام سیاسی ما باید تغییر کنه. ایده انقلابی آمد که این وضع موجود دیگه ادامه دادنش قابل تحمل نیست. این خواسته ها زیاد شد و قوی شد. خیلی خلاصه 1911 نظام امپراتوری چین از بین رفت. قبل از اینکه جنگ جهانی اول شروع بشه، یکی از گروهایی هم که در این فروپاشی و برکناری براندازی امپراتوری در چین نقش بازی میکرد، گروهی از تحولخواه‌های ملیگرا بودند به رهبری آقایی به نام سان یاتسن. اون موقع در چین قدرت مرکزی دیگه وجود نداشت. بخش‌های مختلف چین دست جنگ سالاران، این وارلوردها اداره میشد. یادمون باشه تو اپیزود چین هم گفتیم تاریخ چین سینوسیه، هی قدرت مرکزی میاد متمرکز قوی میشه، بعد مشکلات زیاد میشه، قدرت‌های محلی چیز میکنن، زورشون زیاد میشه، سر بلند میکنن، غیر متمرکز میشه قدرت، تا دوباره یه رهبر قدرتمندی بیاد همه رو جمع کنه زیر یه پرچم. در طول تاریخ گفتیم این الگو در چین تکرار شده. اینجا هم یکی از اون دوره‌ها بود که قدرت مرکزی ضعیف شد، جمع شد، قدرت‌های منطقه‌ای جون گرفتن. کی؟ 1912 دنیا چه خبره؟ اروپا در تب و تاب آماده شدن برای جنگ بزرگه. چند سال هنوز مونده جنگ جهانی اول شروع بشه، ولی بوی جنگ تو هوا هست. این تو اروپاست. در شرق چین ژاپن شده دیگه قدرت بزرگ نظامی. روسیه رو له کرده چند سال پیش در جنگ‌های روس و ژاپن و دندون تیزشون نشون همه همسایه‌های دور و نزدیک داده. برای اینکه حواسمون باشه درباره چه دوره‌ای صحبت می‌کنیم، تو ایران هم احمدشاه قاجار داریم، یعنی مشروطه شده، مجلسی داریم و حالا آخرین پادشاه قاجار هم در حال سلطنت. 1912 در چنین سالی چین میشه جمهوری. یادمون هست دیگه قرن 19 قرن تحقیر چین بود. هرچی درباره اینکه چین قدرتمند بوده، جایگاه بزرگی داشته، خیلی بالا بوده، اینا بلدیم، اینا مال قبل از اونه. قرن 19 چین تحقیر شده و همه اون جایگاه و اینا دود شده رفته هوا. بعدم زیر فشار و تهدید سه طرفه ژاپنیا از شرق و روسا از شمال و اروپایی‌ها از اون سر دنیا یه سری اقدامات اصلاحی کردن، یه سری وقت کشی کردن، یه سری مانورهای دیپلماتیک دادن که مثلا وقت بخرن، خودشونو قوی کنن، ولی دیگه واقعا این تحقیرها و شکست‌ها و اصلاحات موفق و اینا نهایتاً امپراتوری چین خیلی ضعیف شد و در واقع اون پروژه بازسازی و اصلاحی که در ژاپن خیلی موفق بود در چین موفق نبود، به جایی نرسید تا اینکه 1911 جمهوری چین تشکیل شد. چین از امپراتوری که چندین قرن عمر کرده بود عبور کرد، شد جمهوری. داستان این انقلاب چین و یک خیزش‌های ناموفق قبلش و روابط رهبر انقلاب با ژاپن و با کشورهای خارجی دیگه و اینا هم چیز جالبیه، ولی بمونه برای یه جای دیگه. فقط همینو بگیم که جمهوری چین درست شد با قدرت‌های توزیع شده منطقه‌ای غیر متمرکز و رهبری رئیس جمهور واحد جدید سان یاتسن.
سان یاتسن پزشک بود، فیلسوف و متفکر سیاسی بود، دنیا دیده بود، لیبرال بود و ایشون شد پدر ملت. این انقلاب 1911-12 چین شاید واقعا از اون انقلاب کمونیستی چین که نیم قرن بعدش اتفاق افتاد مهمتر باشه، ولی چین کمونیست و مائو انقدر وزنشون زیاده و سایه‌شون رو تاریخ سنگینه که ما درباره اون انقلاب اول قرن 20 کمتر شنیدیم. برای همین حتما باید بهش برگردیم. منتها اینجا کاری خیلی به اون نداشته باشیم، برسیم به قصه مائو. چون مائو اون موقع بود، مائو به دنیا که آمده بود هیچ جوان بود، 18 سالش بود و جوان فعالی هم بود از نظر سیاسی. این آقای سان یاتسن عملا نتونست مدت زیادی کشور رو اداره بکنه البته، ولی وقتی که ایشون رئیس جمهور شد، مائو هم دید که امپراتوری چین سقوط کرده، اومد و پیوست به ارتشی که این آقای سان یاتسن رهبری میکرد. بعد که این کناره‌گیری کرد، این مائو هم از ارتش جدا شد و رفت که ادامه تحصیل بده. چه جور آدمی بود مائو در همون جوانی؟ مائو والدینش وقتی که 13 سالش بود براش یک همسری انتخاب کردن به صورت سنتی، ولی این زیر بار ازدواج سنتی نرفت. تصمیم گرفت خانواده رو ترک کنه، بره درسش رو بخونه. آدم یاغی بود، آدم سرکشی بود، اهل مطالعه بود و واقعا ترجیح میداد بیشتر وقتش رو صرف مطالعه و تحصیل بکنه. کتاب‌های علمی روز رو میخوند. کتاب علمی روز یعنی چی؟ یعنی کتاب ثروت ملل آدام اسمیت، کتاب جان استوارت میل علم اخلاق، کتاب منشأ انواع از داروین و به جز این کتاب علوم غربی که کتاب‌های روز بودن، آثار کلاسیک چینی رو هم علاقه داشت و میخوند. یک بخشای از کنفوسیوس رو میدونیم که اون موقع هم میخوند و تمجید میکرد، خوشش میومد. روشنفکران چینی مقاله‌هایی که تو روزنامه‌ها مینوشتن رو میخوند، حواسش بود، مطالعه میکرد. این آقای سان یاتسن رو هم نوشته‌هاش رو خونده بود و دغدغه هم داشت درباره آینده چین، دغدغه داشت. برای همینم پیوسته بود به حرکت ایشون. کلاً هم دوست داشت فعالیت‌های اجتماعی و سیاسی رو علاقه داشت که بیاد توش شرکت کنه. کارهای سیاسی تشکیلاتی دانشجویی و اینها هم کرده بود. داریم درباره دوره 1912 تا 1949 صحبت می‌کنیم توی این ویدیو. دوره‌ای که بهش میگن جمهوری چین، The Chinese Republic، که هم متمایز از امپراتوری چین که قبلش بود برای قرنها و هم متمایز از جمهوری خلق چین که حکومت کمونیستی که بعدش آمد. منتها خب کمونیست‌ها از رو هوا نیومدن دیگه. در واقع از اواخر دهه دوم قرن 20 کمونیست‌ها هم شدن یک نیروی قابل توجهی و بازیگر مهمی در چین. نیمه دوم قرن 20 یعنی که یعنی از حدود 1920. حواسمون هم باشه چین بغل روسیه است. بیخ گوش روسیه است. 1917 حکومت آریستوکرات اشراف سالار تزاری در روسیه سقوط کرده. بعداً انقلاب بولشویکی شده. اخبار انقلاب رسیده به چین و این الهام بخشی از روشنفکرای چینی شده. کشورهای اروپایی هم سرگرم جنگ جهانی اولن، حواسشون خیلی نمیتونه متمرکز چین باشه. روسیه تونسته در چین نفوذش رو زیاد کنه. اومدن با دولت ملیگرای چین رابطه برقرار کنن، مخصوصا که جفتشون هم از ژاپن میترسیدن. ژاپن روسیه رو که شکست داده بود، بعد برای چین هم داشت خطری میشد و خطرناک بود برای چین. اینا به همدیگه از این نظر نزدیکتر هم شدن. بعد از انقلاب اکتبر در واقع کمونیستای روسیه به فکر افتادن که در چین هم یک شاخه‌ای از حزب کمونیست درست کنن که منافع مشترک دو کشور در مقابل امپریالیسم جهانی جبهه مشترک درست کنیم و مبارزه کنیم و اینطوری. مردم چین هم اون خاطره رو از کشورهای اروپایی دارن، خاطره تلخی دارن، دل خوشی ندارن. میگن وضع امروز ما که گرفتارشیم تقصیر ایناست و یادمون باشه تو این ویدیو خیلی دربارش صحبت نمی‌کنیم، ولی اثرات اون جنگ تریاک، اثرات در واقع اون اعتیاد جامعه به تریاک همچنان هست دیگه، همچنان هست و چین داره باهاش کشتی میگیره. اول قرن 20 چین متحد بالقوه خوبی میشد برای روسیه در برابر قدرت‌های غربی. سال 1921 اولین کنگره کمونیستی در شانگهای برگزار شد. فضای باز سیاسی بود در چین اون موقع، فعالیت حزبی آزاد بود. حزب کمونیست هم خیلی قانونی در جمهوری چین همکاری هم میکرد با ملیگراها که حزب حاکم بودن و کنگره‌اش رو برگزار کرد. همکاری در چه جهتی بود؟ در جهت اینکه این جنگ سالاران رو قدرتشون رو کم کنیم،
در چین اتحاد درست بکنیم. یه جبهه متحدی درست کردن در 1924 با همدیگه متحد شدن کمونیست‌ها و ملی‌گراها. این اتحاد باعث شد که حزب کمونیست از قبل شناخته شده تر هم بشه. ایده های مارکسیستی و لنینیستی بین روشنفکران چینی کم کم طرفدار هم پیدا کرد. 1925 اعضای حزب کمونیست از 900 نفر رسید به مثلا 2428 نفر. مائو هم از همون دهه 1920 همدل شد با این تفکرات مارکسیستی و لنینیستی. مجمع جوانان سوسیالیست هم راه انداخت. تو اولین کنگره حزب کمونیست چین هم ازش دعوت کردن، شرکت کرد. اون موقع مدیر یه مدرسه‌ای بود در یک ایالتی، به عنوان دبیر حزبی شد در منطقه‌ای که کار میکرد و کم کم تو همون منطقه‌ای که بود تونست یک جنبش دهقانی را بندازه و رهبری اون رو بگیره دست خودش. جنبش دهقانی یعنی چی؟ چرا اسم دهقان و کشاورز میاد اینجا؟ حواسمون باید جمع بشه و مهمه، به خاطر اینکه اکثریت جمعیت چین اون موقع کشاورزن. کشاورزی هم هستن که بر خودشون کار نمیکنن، برای پولی کار میکنن یه خورده بیشتر از پول بخور و نمیر، در واقع برای زنده موندن عملاً، و نتیجه کارشون میرسه دست همون جنگ سالاران رو قدرتمندان. خب جامعه بیشترشون دهقان بسیار پرتلاش، خیلی کار زیاد میکنن و خیلی فقیر، کم برخوردار هستن. ایده های کمونیستی هم کم کم جذب داره میکنه. این جنبش دهقانی مائو هم اونجا شروع میشه. 1923 سومین کنگره حزب که دیگه میخواد برگزار بشه، مائو میره عضو کمیته مرکزی حزب میشه و سال بعد که دیگه متحد میشن با ملی‌گراها، مائو به عنوان نماینده کمونیست ها میره به اون حزب بزرگتر میپیونده. اینطوری خلاصه مائو داره تو سلسله مراتب حزب کمونیست و این اتحادشون با ملی‌گراها میاد بالا، تا اینکه این آقای سانیاتسین رهبر ملی‌گراها 1925 از دنیا میره. ایشون که میمیره رابطه ملی‌گراها و کمونیستا خراب میشه. تعجبی هم نداره واقعا. عجیب اینه که اون موقع تونسته بودن با هم همکاری کنن اینا. رهبر جدیدی که برای ملی‌گراها میاد، اونطوری که شاید بیشتر انتظار هم ما داریم، این شروع میکنه خطشو از این کمونیستا جدا کردن. این رهبر جدید تحصیل کرده ژاپن هم هست، ضد کمونیست هم هست. همه اینا رو میاد از حزب اخراج میکنه، از روسیه فاصله میگیره، بعدم اصلا وارد فاز درگیری مستقیم میشه با کمونیستا. همین میشه جنگ داخلی در چین. جنگ داخلی چین در واقع بین ملی‌گراهایی که دولت مستقر هستن و کمونیستایی که از قدرت رانده شدن، شریک اینا بودن تو دولت، در واقع ملی‌گراها شریک خودشون کرده بودن اینا رو، بعد طردشون کردن. این میشه جنگ داخلی چین. از 1925 شروع میشه تا 1949 هم ادامه داره. در واقع هم فاصله بین دو جنگ جهانی رو پر میکنه جنگ داخلی چین و هم خود جنگ جهانی دوم رو. خیلی هم مردم چین توش کشته میشن، خیلی جنگ پرتلفاتیه. آخرش هم که میدونیم کمونیستا به رهبری مائو پیروز میشن. منتها چی میشه که از دل این جنگ مائو به عنوان اون رهبری که میشناسیم، یکی از رهبران تأثیرگذار و خیلی مهم قرن 20، چی میشه که از دل این جنگ مائو میاد بیرون؟ چون آخرین باری که من اسم مائو رو گفتم، یکی از مقامات نچندان بلند پایه بود در کمونیستایی که تازه از دولت هم رانده شده بودن. چی شد که مائو اومد بالا؟ یه خورده باید شخصیت مائو رو بشناسیم. مائو انقلابی بود، تسلیم نشد. وقتی که اینا رو گذاشتن کنار، گفتش که علیه ارتش وارد نبرد مسلحانه میشیم. نبرد مسلحانه چطوری؟ ارتش خودش رو لازم داشت. اومد به حزب کمونیست گفتش که یک ارتش کوچیکی اجازه بدید که من درست کنم، در اختیار من قرار بدید، من یک قیام مسلحانه دهقانی رو راه میندازم و میبرم جلو. ارتش رو که بهش دادن، این به جای اینکه اون کاری رو که گفته بود بکنه، اینا رو ورداشت برد زد به کوه. رفتن در کوهستان‌های چینگکانگ، اونجا مستقر شدن. اونجا که رفتن دیگه با شانگهای که مرکز قدرت کمونیستا بود، با شانگهای دیگه ارتباطی نداشتن و اصلا عملا تحت رهبری خودش گرفته بود این شاخه رو. ارتباط ارتش رو با شانگهای قطع کرد. گفتن یعنی چی؟ کار خودسرانه کردی، توپ تشر فلان، اصلا اینشو عزلش میکنیم، نافرمانی حزبی کرده. حرف اشتباهی هم نبود، نافرمانی حزبی کرده بود. اما واقعیت این بود که حزب قدرتش کم شده بود، فشار روش هم زیاد بود و مائو احساس کرده بود که میتونه بهتر از اینا عمل کنه و تونسته بود. بعد اتفاق مهم دیگه این بود که درسته که مائو از دستورات حزب کمونیست چین سرپیچی کرده بود،
ولی همون کاری رو کرده بود که در راستای سیاست‌های حزب کمونیست شوروی بود. در شوروی الان استالین آمده بود، به قدرت رسیده بود و حواسش داشت جمع میشد که این مائو اونجا داره قدرت میگیره و داره کارهای درستی میکنه، داره یه بخشای از ارتش کمونیستی رو برداشته با خودش برده به کوه، داره منطقه‌ای عمل میکنه و این اون سیاستی بود که استالین میخواست که کمونیستای چین پیاده کنن. اقبال به مائو هم کم کم زیاد شد به عنوان یک کسی که حالا درسته که یاغیگری کرده در برابر حزب، ولی عملکردش تو اون جنگ‌های گوریلا، جنگ‌های پارتیزانی کوهستانی هم خوبه. از این فرصت مائو استفاده کرد برای اینکه به حزب برگرده. خلاصه شرایط مائو داره بهتر میشه، یک بخشایی از ارتش کمونیستا دارن میپیوندن به مائو. از این ورم مائو میگه که منو برگردونید به حزب، میخوام بیام یک مقام حزبی بگیرم. استالین هم متوجه میشه در روسیه و خوشش هم میاد از این قصه و میبینی که این سیاستاش هم داره اونجا پیاده میشه، مؤثرتر از همه مائو داره سیاستایی رو که میخواد پیاده میکنه، هرچند داره نافرمانی میکنه علیه حزب، ولی این نافرمانیش عملاً امتیاز اضافه‌ای شد براش پیش استالین. دیدین آدم با اعتماد به نفسی هم هست، ابتکار عمل هم داره، فقط دستورات رو اجرا نمیکنه. خوشش آمد. مائو هم احتیاج داشت به اینکه حزب کمونیست روسیه، حزب کمونیست اصلی شوروی، بیاد ازش حمایت کنه. استالین اومد از مائو تعریف کرد، باعث شد که مائو دوباره برگرده به حزب هم ازش حمایت کنه و اینطوری مائو با اینکه یاغیگری کرده بود برگشت دوباره به حزب کمونیست. جایگاهش هم خوب بود. جایگاه مائو خوب بود ولی شرایط کمونیستا در جنگ داخلی خوب نبود. جنگ داخلی همینطوری ادامه داره، کمونیستا وضعشون خوب نیست، تحت محاصره هستن و در 1934 یه تصمیمی میگیرن که این تصمیم تاریخ چین رو عوض میکنه. یه کاری میکنن از عجیبترین و حیرت انگیزترین کارهای جمعی تاریخ قرن 20. چیزی که ازش میدونیم البته یه خورده ترکیبی از افسانه و واقعیت و ایناست، ولی همون مقدار واقعیتی که ازش میدونیم کافیه که حیرت زدمون کنه. درباره راهپیمایی بزرگ داریم صحبت میکنیم، اگه اسمشو شنیده باشین دیگه. تصویر کلی رو داشته باشیم، یه کوچولو. امپراتوری چندین قرنی چین سرنگون شده، دولت ملی اومده سر کار در کشوری 400 خورده میلیون نفری. حواسمون به ابعاد و جمعیت کشورم باشه. کشوری که بیشترشون کشاورزن، فقیرن، یه تعداد کمی ارباب هستن. بعد یه دولتی اومده، دکتر رئیس دولت میگه که من اومدم این وضع رو درست میکنم، رابطش هم با کمونیستا خوبه. بعد ایشون میمیره، جانشینش میاد، از کمونیستا دور میشه، اتفاقا نزدیک میشه به همون زمیندارا و قدرتمندان سنتی و اینها. و تو این فضا آدمایی که یا در روسیه هستن یا تحت تأثیر مسکو هستن، اینا کم کم میان بالا و قدرت میگیرن در حزب کمونیستی که از معروف تریناشون مائو. سخنرانی مائو کاریزماتیک، مردم عادی هم حرف زدنشو میفهمن، دوست دارن. رهبران ملیگرا اینا آدمای تحصیل کرده‌ای بودن، آدمای لیبرالی بودن و یه مقدار با مردم فاصله داشتن. مردم دیدن مائو بیشتر فازش اینه که آره زمینا رو باید بگیریم بدیم به کشاورزا، اینا خوششون میومد. کم کم محبوبیت مائو و قدرتش در این جاهای دور افتاده بیشتر و بیشتر هم شد، شعاراش هم گنده تر شد. الان دیگه هم ملیگراها و هم کمونیستا میخوان متحد کنن چین رو، جفتشون دنبال این هستن که ما باید یک پارچه کنیم، اون قدرت جدید مستقر مرکزی بزرگ ما باشیم. کمونیستا هم دارن همچین ادعایی میکنن. تفاوتشون فقط اینه که ملیگراها میخوان این نظم اجتماعی رو که هست حفظ کنن، همین ارباب و همین جنگ سالاران و اینا باشن، اما کمونیستا میخوان همشو به هم بزنن، طبقه بالا رو بکشن پایین، طبقه پایین رو بکشن بالا. حواسمون هم باشه وقتی میگیم چین رو میخوان متحد کنن، داریم درباره یک کشور 450 میلیونی صحبت میکنیم با یه جغرافیای وسیع. از نظر جغرافیایی کجاست مائو و ارتش سرخش کجا هستن؟ اینا در یه ناحیه محدودی هستن در جنوب شرقی چین. اونجا هستن، در محاصره هستن، در جیانگچی، استان جیانگچی، و دورشون رو ملیگراها گرفتن، دورشون رو دارن. جاهای دیگه هم واحدایی از کمونیستا هستن ولی پراکندن، به هم وصل نیستن. چندین بار اول دهه 30 میرن ملیگراها که بزنن اینا رو له کنن، این ارتش محاصره شده سرخ رو، ولی موفق نمیشن. با اینکه توان و تعدادشون کمتره نیروهای مائو، ولی خوب میجنگن. با جنگ‌های نامنظم، تاکتیک‌های گوریلایی، اینا خیلی خوب مبارزه میکنن. همزمان که اینا دارن با هم میجنگن، ژاپن هم که دیگه الان خیلی قدرتمنده
چشم طمع هم به چین و منابع طبیعیش داره، چون ژاپن میدونیم مشکل منابع طبیعی داره، منابع زیاد نداره. در حالی که قدرتمند شده احتیاج به منابع داره. چی بهتر از چین؟ اونم چین ضعیف درگیر جنگ داخلی. الان ژاپن داره فکر میکنه که بیاد سراغ چین. تایوان رو گرفته، کره رو گرفته، هم زورش زیاده هم اشتهاش زیاده و واقعا هم چین ضعیف براش لقمه خیلی سختی نباید باشه. شروع میکنه تلاش کردن از زیر سایه تاریخی این برادر بزرگ بیاد بیرون، بلکه بتونه بیاد اصلا چین رو اشغال کنه. همون موقعی که اینا دارن در جنوب شرقی می جنگن، ژاپن از شمال شرقی از منطقه منچوری وارد میشه، آروم آروم حرکت میکنه به سمت جنوب. حالا آمریکا و انگلیس هم دارن فشار میارن به دولت چین، دولت ملیگرای چین، که برو با ژاپن بجنگ. محاصره ارتش سرخ تنگتر و شدیدتر و تنگتر و شدیدتر شد. از اون ور دولت ملی با کمک و مشاوره آلمان هیتلری که اونا به اینا مشاوره میدادن، از اونجا ژنرال میفرستاد، مستشار میفرستاد هیتلر، با مشاوره و کمک اونها اینا اومدن راههای دسترسی به جنوب رو هم بستن که دیگه خفه کنن این ارتش سرخ ما رو. اون پایین یه دیوارهای بتونی میگن کشیدن روی جاده ها و حلقه محاصره تنگتر شد، تا اینکه رهبران ارتش سرخ فکر کردن که دیگه اینطوری مبارزه نمیشه کرد. چه کنیم چه نکنیم؟ تصمیم بر این شد که یک راهپیمایی بزرگی رو شروع کنن و نیروهاشون رو از اون جایی که توش گیر افتاده بودن منتقل کنن، بیارن به سمت شمال، بپیوندن به نیروهای کمونیست دیگه. اونجا اون وقت روسا هم هستن، کمک میکنن دوباره ارتششون رو سازماندهی کنن. راهپیمایی بزرگ 1934 شروع شد با 86,000 نفر سرباز از جنوب چین. 9,000 کیلومتر میگن اینها راه رفتن، 370 روز راه رفتن تا رسیدن به منطقه یانئان. 9,000 کیلومتر، 9,000 کیلومتر مسیر صاف نرفتن دیگه، اومدن به سمت غرب، بعد رفتن به شمال از یک مسیر کوهستانی سخت و پر از رودخانه و پر از موانع و اینا هم گذاشتن. 9,000 کیلومتر برای اینکه بفهمیم چقدر، خط صاف اگر بکشی از استانبول میره تا توکیو. 9,000 کیلومتر یه همچین فاصله ایه. 9,000 کیلومتر به اندازه تقریبا دور کل مرزهای ایران، خشکی و ساحلی با هم. یک همچین مسافتی رو داریم ازش حرف میزنیم و از نظر سختی هم به نظرم همین بس که به یه روایتی از هر 10 نفری که این راهپیمایی رو شروع کردن 9 تاشون تو مسیر یا مردن یا موندن، فقط یکیشون رسید. یعنی 10% نیروها فقط به مقصد رسیدن. خود مائو تو مسیر یه مالاریای سختی گرفت، بخشی از مسیر رو برانکارد می‌بردنش. قایق و ماشین و اینا هم کلا نداشتن. بعضی از مقامات ارشدشون انگار مثلا اسب داشتن، بقیه پای پیاده. خیلی داستان عجیبیه این پیاده روی طولانیه، خیلی داستان عجیبیه. یه سری با پای پیاده زیر حمله های زمینی و هوایی دولت مستقر، ارتش داره، هواپیما داره، اینا دووم آوردن هر طوری که بود، یه جایی فرار، یه جایی مبارزه، یه جایی قایم شدن، یه جایی معامله با نیروهای محلی. و از 24 تا رودخونه گذاشتن و از 18 تا کوه گذاشتن و چقدر گرسنگی کشیدن و چقدر خستگی کشیدن و نهایتاً رسیدن. بیش از یک سال تو راه بودن و نهایتاً رسیدن به منطقه یانان. داستان این راهپیمایی که پخش شد در چین، دیگه مائو شد یک رهبر انقلابی. هدفش فقط اون موقع این بود احتمالاً که ایده انقلاب چین رو زنده نگه داره دیگه، چون اون محاصره‌ای که اونجا داشتن، اونجا مونده بودن، به نظر میرسه دیگه کارشون تموم باشه. ولی با اینطوری، با نشون دادن که ما زنده ایم و میتونیم یه همچین کاری بکنیم، یک اقبالی هم گرفتن. حواسمون هم باشه که این وسط حمله ژاپن هم هست و ادامه هم داره. ژاپن از اوایل دهه 30 گفتیم وارد منطقه منچوری شده، آروم آروم راه افتاده به سمت جنوب بیاد. جولای 1937 دیگه یک حمله سنگینی میکنه به بنادر چین، به شهرهای چین از زمین و هوا. تو یک دوره این وضعیت انقدر سنگین میشه برای چین که اینا جنگ داخلی رو آتش بس میدن و اولویت رو میذارن دفاع از چین در برابر ژاپن، موقتا متحد میشن عملا. بعد از اونم جنگ جهانی دوم هم شروع میشه، آمریکا با شوروی کمونیست بدتر متحد میشه دیگه. در چین هم ملیگراهایی که با آمریکا وصل‌تر بودن با کمونیستایی که وصل بودن به شوروی، اینا هم شروع میکنن کنار هم جنگیدن. یعنی اتحاد اینا رو تو تصویر کلی دنیا هم ببینیم. ژاپن هم پیمان آلمان هیتلری میشه در جنگ دیگه.
وقتی که متحد میشن، آمریکا میاد از ملیگراها حمایت میکنه، روسیه میاد کمک و تجهیزات میفرسته برای کمونیستا، هر دو با این هدف که جلوی پیشروی ژاپنی‌ها رو بگیرن. این حمایتی که استالین کرد بعد از حمله ژاپن، این کمک کرد که کمونیستا ارتششون رو بازسازی کنن و بتونن به ارتش ژاپن ضربه‌های خیلی سختی بزنن. در واقع حمله ژاپن به چین توازن قدرت رو در چین به نفع مائو عوض کرد. کمونیستا بهتر می‌جنگیدن با ژاپنی‌ها و پیروزی‌های خیلی زیادی به دست آوردن و طرفدارای زیادی پیدا کردن بین مردم چین. ارتش مائو تو اون دوره از چند هزار نفر شد 500,000 نفر. برای خیلی از مردم اینطوری بود که میگفتن اصلا مقصر این جنگ، مقصر این وضع ضعیف و آسیب پذیر ما در برابر ژاپن همین دولت ملیگراهاست، مخصوصا که اینا متحد با اون طبقه حاکم قبلی هم شده بودن. میگفتن اصلا مقصر این جنگ این ضعف ارتشه و الا ژاپن نباید همچین بلایی سر ما می آورد. برای همین چینیایی که میخواستن برن با ژاپنیا بجنگن ترجیح میدادن بیان زیر پرچم ارتش سرخ بجنگن. از اون ور اون قوای ملیون اتفاقا ضربه زیادی خوردن از حمله های ژاپنیا. بعدم اتحادشون اتحاد پایداری نبود. از 1940 اختلافاتشون دوباره شروع کرد شکاف ایجاد کردن بینشون. سال 42 آتشبس رو دیگه تمام کردن. جنگ داخلی بین دو حزب کمونیست و ملیگراها عملاً دوباره شروع شد. البته میگیم جنگ داخلی دو حزب، حواسمون باشه کمونیستا دارن میخوان با دولت مستقر بجنگن دیگه، دولت دست ملیگراهاست. بعد جنگ با ژاپن هم طولانی شد. طولانی شدنش هم به نفع ژاپنیا نبود. هزینه‌های ژاپن هی بیشتر و بیشتر میشد، زمان به نفعشون نبود و مائو هم استراتژیش واقعا این بود که جنگو طولانی کنه، هزینه رو برای ژاپن ببره بالاتر. دیگه کی کمک میکرد که هزینه جنگو برای ژاپن ببره بالاتر؟ آمریکا و بقیه جبهه متفقین اومدن ژاپن رو تحریم نفتی کردن که مثلا تحت فشار بیشتری قرار بدن، جلوی پیشرفتشون رو بتونن بگیرن. ژاپن هم در جواب چیکار کرد؟ حمله کرد به پرل هاربر و رسما وارد جنگ با آمریکا شد. اینا دیگه میشه داستان جنگ جهانی دوم، توش نمیخوایم بریم. آگوست 1945 آمریکا 2 تا بمب اتم رو انداخت روی ژاپن و ژاپن تسلیم شد و عقب نشینی کرد و جنگ جهانی دوم هم نهایتاً با پیروزی متفقین تمام شد. بعد از جنگ ارتش ژاپن از منچوری رفت بیرون، کنترل منطقه دوباره افتاد دست روسیه. الان و در 1945 که جنگ تموم میشه، مائو خیلی قدرتمندتر از اون موقعی که اون راهپیمایی طولانی رو کرده بودن. در واقع همونطوری که اون راهپیمایی طولانی انقلاب مائو رو زنده نگه داشت، حمله ژاپن و 8 سال جنگ باعث شد که کمونیستا قدرت بگیرن و حمایت مردمی پیدا کنن در چین. زمان راهپیمایی طولانی ارتش مائو مشکلش این بود که گرسنه بود، تشنه بود، تجهیزات نداشت، توان نداشت. الان ولی با تانک و تجهیزاتی که گرفته بودن خیلی هم قوی شده بودن، با دست بالا، با دست پرم می‌جنگیدن با ملیگراها. سال 46 هم استالین اصلا کنترل اون منچوری رو که از ژاپنیا گرفته بود سپرد به مائو. این موقعیت مائو رو در چین از قبل هم بیشتر تقویت کرد. جنگ داخلی تموم نشد، هنوز ادامه داشت، ولی شرایط داشت به نفع مائو تغییر میکرد. دیگه شرایط به نفع مائو تغییر کرد تا 1949. ژانویه 1949 هم چیانجین هم بیجینگ سقوط کردند و کمونیستا دیگه کاملا بر شمال چین مسلط شدن. بعدم پیشروی رو ادامه دادن. شانگهای و نانجین که دیگه مقر اصلی حزب ملیگراها بود، اونجاها رو هم گرفتن. چند دهه جنگ داخلی در چین تموم شد. اول اکتبر 1349 مائو جمهوری خلق چین رو تأسیس کرد. چین رو یک پارچه کرد و خودش شد قدرتمندترین آدم در حزب و قدرتمندترین آدم در کشور چین. معمولاً تو چین تغییر حکومت اینطوری نبوده که یه اتفاقی بیفته زیر و رو بشه همه چی. یه سری اتفاقایی یک مدتی فاجعه رو فاجعه، افتضاح رو افتضاح باعث میشه که یه سیستمی بریزه، سیستم جدیدی بیاد سر کار. با این نگاه که سیستم قبلی جواب نداد. یعنی چی جواب نداد؟ یعنی نتونست امنیت جامعه چین رو ازش محافظت کنه. نتونست ما چینی‌ها رو به اون جایگاه در خورمون برسونه. پس این باید بره، یه سیستم جدیدی باید بیاد که بتونه ما رو به اون جایگاه واقعی برسونه. و اینطوری که کتاب چینی کیسینجر میگفت سیستم جدید همین که میتونست خودش رو مستقر کنه، نشونه از این بود که خب mandate of heaven الان دست ایناست. وقتی تونستن سوار بشن یعنی
الان حالا اینا باید مأموریت با ایناست که عظمت چین بزرگ رو ازش محافظت کنن. اینطوری نبود که یکی بیاد پایه‌های فرهنگ و هویت چینی رو هوا کنه یا نفیش کنه یا دستی توش ببره. خودش رو تو همون سیستم تعریف میکرد. میگفت ما اومدیم اون آموزه‌های اصلی تمدنی مثلا کنفوسیوسی رو، حکمای باستانیمون رو، اونا رو پیاده کنیم که اونا درسته، اونا همش درسته، همش میزونه، ما هم همونو میخوایم، فقط این پیشینیان ما بد اجراش کردن، ما اومدیم که خوب اجرا کنیم. حتی میگفت خارجیایی هم که میومدن تو همون سیستم برای خودشون مشروعیت درست میکردن، بوروکراسی رو حفظ میکردن، مرام و مکتب کنفوسیوسی رو حفظ میکردن، نگه میداشتن به عنوان سیستم اداره کشور. سیستم این بود تا زمان مائو. نوبت مائو که شد، حکایت کلاً عوض شد. حالا توی ویدیوهای بعدی به اینکه مائو چی کار کرد با فرهنگ چینی و اصلا چطوری چین رو عوض کرد درباره‌اش صحبت میکنیم. این ویدیو ادامه کنجکاوی ما بود درباره چین. دیدیم که بین جنگ‌های تریاک و اصلاحات ناموفق و برپایی جمهوری خلق چین، جمهوری کمونیستی، چه اتفاقایی افتاد، چی شد که شخصیت مثل مائو ظهور کرد و قدرت گرفت. حالا یک کمی آماده تر هستیم که درباره مائو، یکی از شخصیت‌های بسیار مهم و تأثیرگذار قرن 20 بشنویم در یک ویدیوی دیگه. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس.